برگشت وینی قراره ببینیم ویدیو بلنده تموم شده یا فصل جدیدش قراره ساخته بشه و اینکه تو اون مدت که نبودن چی شده و چه بلایی سرشون اومده رو قراره با هم دیگه تو این ویدیو ببینیم. افشاگری زیر 21 کید از دوست دخترش بعد از دستگیر شدن و فیلم خیانتش. یه لحظه آخر داشت میرفت گفت من واسه سپاه کار میکنم، من ریدم. مدگل به تازگی به یکی از این 4 نفر این حرفو زده و گفته چیز فلانی کاش بیفته چون جنبه داشتنشو نداره، همونجوری که جنبه احترام نداره، که قرار ببینیم منظورش با کیه. این ما انقدر اتفاقات عجیب و پشت سر همین توی یوتیوب فارسی افتاد که ما رسما تو آخر این ما کپ کردیم، از پخش شدن فیلم وینی تا لو رفتن یه سری حقایق از بلاندیت. ولی خب ما داخل ایران زندگی میکنیم و هر روز کلی از این اتفاقا میفته. ولی اینکه مدگل اومده و به یکی از این 4 نفر گفته امیدوارم چیزت بیفته خیلی دیگه بیش از حد دارکه. بعدش هم قرار ببینیم با بازگشت وینی ویدیو بلنده تموم شده یا ادامه داره. حالا قبل این داستانا به تو پیشنهاد می‌کنم این ویدیو رو اصلا از دست ندی و بعدش هم بریم سراغ زیرو تو کید و افشاگری‌هایی که به تازگی تونسته انجام بده. وایساشو همه رو براتون میذارم. 4 روز گذشت من منتظرم وایسامو بشنوم. همه کثافت کاریاشو دونه دونه با مدرک براتون میذارم. میخوایم بریم لایف بذاریم، کلاس بگیریم، معروف بشیم، همه چاقالا با هم تیم بشیم، علایقتونی جواب داد. لایفمون شلوغ شد، 7-8 نفر میایید بازم کیر منو نمیخورید، 7-8 نفرتون رو 800 نفر نمیبیننتون، میخواید باز من معروف بشید. 7-8 لول پایین تره، بعد میگه من رو تو بگیرم تو معروف میشی. آخه خیلی جالبه. بعد اینا رو من نمیدونم از قصد میگه از یا بیان که من اینجا بیام ریاکشن نشون بدم. یارو فکر کنم واسه چیزی از تو پایین تره، بعد میگه من رو این بگیرم اون معروف میشه. آخه ولد چموش، آخه چرک لای پا، آخه بابا سلطان نگیری رومون 20 بره رومون بابا، چرک لای پا. داداش این دمپایی پای منم میبینی؟ اینم یکی دیگه برات. داداش این جورا، داداش این لباس، این گردن من، داداش اصلا این کله من این نبوده. این کله من رو یکی دیگه خریده گذاشته رو کلم. آره بابا، آره هرچی میشنوی باور کن. شارمی چی میگه او میاد میشوره میده میره، او زیاد دیده میدونه گیره، او ولی حسلم سر زنگ میزنم سری بیاد ادونه دیگه. یارو اونجا آفیسره ماموره میگفت خب اینجوری میکرد، گفت کامان میت با چارلی اسلات رفته بودی فایر نبوف، چارلی رفیق من و فیلان آفیسر هم آجی فن در اومد. خیلی خوبه، خیلی خوب بود اصلا. ببین 4 وعده غذا دادن، یه پاستا خوردم، یه لازانیا خوردم، یه دونه کاریس خوردم دیگه. بعد 500 تا پوشاب یه دونه لوبیا با انگلیش بریکفاست خوردم دیگه. ارزم بخیر با سلام و صلوات انقدر بهم احترام گذاشتن، گفتن آقا بفرما سر صبحش هم خدافظ. گفتش تو آرتیستی ماموره، گفت داداش دور و بر اینا نیاد، ما از این سوژه زیاد دیدیم، از این فالس الیگیشن ها، از چنگای از این مدل دخترا میان به همه میبندن. خارقسه من از همه وحشی ترم، مادرجه به پابام نشی طرف، یه میرم با دشمنات میریزم رو هم، با 4 تا عشق معروف کلاودز که هیچی هم تش نمیشم. خرکاده کروش حرف زده، دونه به دونه این ویدیوها رو براتون میذارم. خب کو بذار. بعد که لحظه آخر داشت میرفت گفت من واسه سپاه کار میکنم، من ریدم آجی. بعدش که دیدم دقیقاً بعد ویدیویی که بعد ترکی واسه توماج دیدم و من و تو تیوی شیر کرد و این کنم چون خیلی عشق معروف شدن داره و هی هر چی میشه کامنت میذاره واسه من و تو، بلاک میکنه این بر اون ور. بعد این دیدم آجی واقعا این با سپاه کار میکنه، چون چیزی بود که از دهن خودش داره. الکی هم الان بخواد سه نشه رفته استوری گذاشته فری توماج فری تتلو. بریم سراغ واکنش سورانجه خبر اعدام شدن توماج پسر ایران. چرا توماج حمایت کردی؟ مگه مشکل نداریم؟ حالا ما اختلاف نظری داریم 100%، ولی من همیشه هر کی از اعضای هیپ هاپ ایران یا هم رپ فارسی مشکلی براش پیش اومده، مخصوصا حالا با قانونی چیزی، همیشه حمایت کردم. مثالش هم رضا چند سال پیش مشکل پیدا کرد، من حمایت کردم ازش تو اوج کلکلا و این بیف و این داستانا.
واسه امیر که خب همه میگه میدونن داداشمه، کلی به هر حال حالا به من داده و اینکه الانم توماج و هر کی دیگه مشکل اینجوری از این جنس براش پیش بیاد من باز حمایت میکنم. این سیاست کاری منه و اصلا نه فاز موج سواری دارم نه اصلا دنبال چیزیم، فقط رویم اینه واسه هر کمی مشکل پیش بیاد روی من تغییر نمیکنه. با بازگشت وینی پیج همه کسایی که تو ویدیو بلاندیت بودن و تو این مدت بسته شده بود دوباره باز شد و برگشتش و اشکان شادکامی هم استوری گذاشت و گفتش سلام، نمیدونم چی بنویسم، نمیدونم باید چی بگم، فقط اینو میدم روزای سختی سپری شد، بزرگترین سختیش بدون شما بودن بود، فقط میگم مرسی که هستید، همین. اینم بگم پیج همه اعضای بلاندیت برگشت به جز وینی که یعنی وینی جرمش سنگین‌تره و قرار نیست ویدیو بلاندیت دیگه ساخته شه. یاد اول ویدیو بهت گفتم که مدگل اومده و به یکی از این 4 نفر این حرفو زده. اون شخصی که مدگل اومده و بهش این حرفو زده کسی نیستش جز دقیقه وایسا. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنی، فقط چند ثانیه وقتتو میگیره و اینطوری یه حمایت خیلی بزرگ از من کردی، واقعا ممنونم ازت، دمتم گرم. به همشون این حرفو زده. حالا شاید برگات ریخته و میگی چطوری به همشون این حرفو زده. مدگل اومدش و داخل اینستاگرامش یه استوری برای مردای ایرانی گذاشتش و گفتش که من قبلا بارها تو مصاحبه ازم پرسیدن فمینیستی یعنی چی و خیلی با حساسیت سعی میکنم که ارزش آقایون رو بهشون نشون بدم و بگم که بار منفی رو اونا نمیخوام باشه و براشون ارزش قائلم. الان بعد از 3-4 سال تو مارکت ایران بودن روبرو شدن با 1000 مرد ایرانی که هر روز منو فلان و فلان میکنن، میخوام از همین تریبون اعلام کنم که همه حرفامو پس میگیرم، فقط باید با شما حیوانات وحشی نر یک فمینیست رادیکال بود و فلان تک تکتون کاش بیفته، چون جنبه داشتنشو ندارید همونجور که جنبه احترام ندارید. وقتی جمهوری اسلامی مملکت بگردونه همین میشه، 1% کمی استثنا است، روز همه بانوان اون درصد کم خوش. بعدم یکی استوریش ریپلای میکنه و میگه با این مدل کار متاسفانه معرفتر نمیشه و فقط بیشتر از هر روز هیت میشی. بعدش هم مدگل گفته با کوتاه فکر فلان ریز که ته همه چی براتون فقط فلان و پول و شهرته و به عبارت دیگه کمبوداتون که فشار میشید و میبینید یک دختر داره در چارچوب تنگ خودتونه میکشیدش پایین که حس خوبی به خودتون بگیرید. هیت از شما مساوی موفقیت. حالا بعد همه این حرفا دوستان بدونم به نظر تو با حرفای مدگل مخالفی یا اینکه موافقی؟ اگرم حال نکن بذار فقط کافی عددشو کامنت کنی. راستی دمت گرم تا اینجا ویدیو رو دیدی، ساب یاد نره عشقی. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah.